تسو جان، حالا که اومدی داماد من بشی باید بدونی که ما جدای از شیربه ها یک کیربه هم داری. من با کیربه ها موافقم. بالاخره شما هم زحمت کشید. برای مهری هم چند نفر استخدام کردم که پشمای کس دخترم رو بشمارم. به اندازه حلاخ موش یه سکه میخواد. اوه، پشم کس؟ طبق آخرین آمار 7 میلیون سکه شد. اگه همین الان قبول کنی میدم شمارش متوقف کنم. یعنی کس ماموت هم اینقدر پشمه داره؟ 7 میلیون؟ باشه قبوله. به پای هم دیگه کیرشین قربان. خیلی ممنونم. قربان، شب که رفتید به زیر پتو قبل از هر کاری انگشتتون رو مقدار کمی داخل کنید. اگه انگشتتون گیر کرد یعنی شما اولین مراجعه کننده هستید. راهنمایی شما یادم میمونه. وزیر اعظم دیشب همین که خواستم دستم رو داخل کنم دستم تا آرنج شلوپستی کرد و رفت تو. به نظرت من مراجعه کننده اولم؟